خب دوستان، من رسیدم به درج پایانی این موتیف. فقط قبل از اینکه بافت رو توضیح بدم یه نکته رو بگم و اون اینکه شما این درج پایانی رو با رنگی ببافید که قرار ماندالای اصلی رو با اون رنگ ادامه بدید. چون وقتی که ما این موتیف ها رو ببافیم، گوشه کارمون متصل کنیم، کناره این موتیف لازمه که چند سانتی بافت رو ادامه بدیم. حالا شما اون چند سانت رو با هر رنگی که میخواید ببافید، این درج رو هم با همون رنگ کار بکنید، کارتون قشنگ‌تر میشه. خب بریم سراغ بافت. اینجا در اصل میخوام که یک بافت گرد رو تبدیلش کنم به یک بافت 4 گوش که احتمالاً خیلی از شما بلدید، ولی من توضیحش رو میدم. ببینید، میام در اصل یکی از این حلقه ها رو در نظر میگیرم، حلقه هایی که با 3 تا زنجیره اینجا تشکیل شده. یعنی اینکه حتما بافت رو از بخشی شروع بکنید که ببینید 2 تا پای ذرتی توی بخش باشه. وسطشون رو در نظر میگیرم و بافتم رو شروع میکنم. اینجایی که میخوام شروع کنم میشه گوشه بافت و شما میتونید اینجا نختون رو متصل بکنید و 4 تا زنجیره بزنید، چون پایه هایی که من میخوام ببافم پایه دوبله. یا این که مثل من 2 بار نخ بپیچید روی قلاب، وارد این فضا بشید و نخ بگیرید، 2 تا یکی، 2 تا یکی و 2 تا یکی. توی 3 مرحله یک پایه دوبل ببافید. هر جور که خودتون راحتید میتونید این بخش رو ببافید. خب دوباره 2 بار نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم و پای دوبل بعدیم رو میبافم و یک بار دیگه هم این کار رو انجام میدم. خب شد 3 تا پایه دوبل دیگه. میام 2 تا زنجیره میزنم و همینجا 3 تا پایه دوبل دیگه هم میبافم. 1 2 و 3. بعدش میام اینجا، ببینید این فضا فقط 2 تا پایه بلند، 1 و 2. میام فضای بعدی ببینید بازم 3 زنجیره هستش دیگه، 2 تا پایه ذرتی من توی بخش هستش. حالا اینجا میام 3 تا پایه بلند، 1 2 3. باز میام ببینید فضای بعدی 2 تا پایه بلند و بعدی 3 تا پایه بلند، 2 3. باز هم بعدی 2 تا پایه بلند و بعدی 3 تا پایه بلند، 1 2 3. خب حالا میام اینجا 2 تا پایه بلند، 1 و 2. ببینید بافتم به این شکل در اومد. حالا من میام بافتی رو که از اینجا تا اینجا بافتم 3 بار دیگه تکرار میکنم. ببینید دوستان، اینجا که شد گوشه کار من، اینجا هم 1 2 3. 3 تا بخش 3 پایه ای دارم و 1 2 3 4. 4 تا بخش 2 پایه ای دارم. خب رسیدم به گوشه بعدی، پس باید بافت گوشه رو اینجا انجام بدم. یعنی اینکه 3 تا پایه دوبل بزنم، 1 2 3. 2 تا زنجیره و باز هم 3 تا پایه. بافت رو من باید به همین ترتیب ادامه بدم تا این کار من تبدیل بشه به یک بافت کاملا مربع. خب من بقیه بافت رو روی این موتیف توضیح میدم. فقط اولش بگم که اینکه 2 تا موتیف من این رجهاش هم رنگ نیستش، دلیلش این هستش که دوستان من هنوز خودم هم تصمیم نگرفتم که از چه رنگی برای این کار استفاده کنم. خب ببینید، من میام اول و آخر رجم رو با یه بست به هم دیگه متصل میکنم. نخم رو میخوام برسونم به این حلقه وسط، پس با بست زدن این کار رو انجام میدم. پایه هایی که توی این رج میبافم همش پایه بلنده. به جای پایه بلند اول 1 2 3 تا زنجیره میزنم، بعد یه دونه زنجیره دیگه هم میزنم. میخوام 2 تا زنجیره دیگه هم میزنم. دوستان این 2 تا زنجیره در از فاصله بین بافت من هستش. خب میام اینجا
یه پایه بلند دیگه هم میبافم. پس گوشه کار من شد یک پایه بلند، 2 زنجیره و یک پایه بلند. حالا میام روی تک تک پایه هایی که اینجا دارم پایه بلند میبافم. ببینید از همین پایه اول هم شروع میکنم و دقت بکنید که گندمی پایه اول فراموش نشه. اجازه بدید من اینجا رو خلوت کنم مشخص تر بشه. ببینید گندمی پایه اول اینجا هستش، داخل حلقه نمی بافم. دقیقاً گندمی رو میگیرم و بافت میزنم. این پایه اول، پایه دوم، پایه سوم، به همین ترتیب روی هر کدوم از پایه هایی که من اینجا دارم یکی یک دونه پایه بلند می بافم تا برسم به این گوشه کار. خب من رسیدم به این گوشه کار. باز میبینید داخل این حلقه ای که اینجا دارم یک دونه پایه بلند، 2 تا دونه زنجیره و یک دونه پایه بلند دیگه میبافم و باز هم ببینید میام شروع میکنم روی تک تک پایه هایی که اینجا دارم پایه بلند ببافم و حتما پایه اول رو هم میبافم. حالا در رابطه با تعداد پایه ها ببینید دوستان، توی این رج قبلتر من این فضاهای خالی گوشه ها رو اگر در نظر بگیرم وسطش باید 24 تا پایه داشته باشم. مجموع پایه های دوب و پایه های بلند من میشه 24 تا پایه. و حالا توی این رج جدید بین ببینید این دوتا گوشه رو در اصل اگر بخوام بشمارم میشه 26 تا پایه. این رو دقت بکنید. و حالا یه نکاتی در رابطه با موتیفا. دوستان این موتیفی بود که حالا طراح پیشنهاد داده بود. البته من یک جاهایی رو به سلیقه خودم یه تغییرات کوچیکی توش دادم. میخوام بگم که شما میتونید از هر موتیف دیگه‌ای هم استفاده بکنید، طبق سلیقه خودتون بافتون رو انجام بدید، چون این بخش کار دیگه سلیقه‌ای هستش. فقط دلیل این که من موتیف رو توضیح دادم این هستش که نمیخوام آموزشی رو نیمه کار رها کنم. اما شما میتونید از هر موتیف دیگه‌ای هم استفاده بکنید. حالا پایه های کناریش هم یکی 2 تا کمتر یا بیشتر تغییر چندانی توی بافت ما نمیده. و 12 تا از این موتیف احتیاج دارم. توی 4 گوشه کارم هر گوشه باید 3 تا متصل بشه. پس 12 تا از این موتیف میبافیم، میشه پایان رج 114. و برای اتصالش ببینید دوستان، من دیگه ترجیح میدم اینجا توضیحی رو اضافه نکنم. نحوه اتصال موتیف ها و اینکه کجای در اصل بافتمون نخ اضافه بذاریم و به چه شکلی متصل کنیم دقیقاً مثل بافتی هستش که من توی این قسمت توضیح دادم. اینجا ببینید 3 تا موتیف داشتیم دیگه، گوشه کار میذاشتیم و متصل میکنیم. فقط الان موتیف های ما یک مقداری بزرگتر هستن. پس هیچ تغییری توی این بخش صورت نگرفته. عین این کاری که اینجا انجام دادید رو انجام میدید. موتیف رو که کامل کردید فاصله ها رو میدوزید. البته بگم که شما میتونید به جای این نوع اتصال از اتصال های دیگه هم استفاده بکنید. حالا این ترجیح من بوده. و بعدش من میام و این قسمت وسط بافت رو که رج های 115 به بعد هستش توضیح میدم. مرسی که تا اینجا باغ هنر رو همراهی کردید. دوستان خوبی که با لایک کردن و کامنت گذاشتن از باغ هنر حمایت میکنید. اول اینکه ممنون از شما و دوم اینکه دوستان همون ابتدای ویدئو لایک نزنید، برای اینکه یوتیوب شما رو ربات تشخیص میده و این باعث افت کانال میشه. و یه 30-40% 50% ویدیو رو که دیدید ممنون میشم که لایک بزنید و کامنت بذارید. مرسی.